سلام به همه دلهای پر امید. میدونی که تفعول زدن به حافظ چه حال و احساسی داره؟ انگار داری در یه پنجره قدیمی رو باز میکنی که پشتش پر از نور و راز و نشون است. بریم سراغ پیام امروز که ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز برامون چه پیامی داره. چند ثانیه سکوت میکنم تا بتونی تمرکز کنی، یعنی اینکه تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. ای آفتاب آینه دار جمال تو، مشک سیاه مجمر گردان خال تو. حافظ رو میکنه به معشوقش و میگه تو مثل خورشیدی که همه دنیا با نور و زیباییت روشن میشه. هر کی بهت نگاه کنه انگار توی آینه نگاه کرده که خورشید توش تابیده. بعد خیلی هنرمندانه میره سراغ اون خال صورتش و میگه اون خال سیاه قشنگی که داری برای من مثل یک دونه مشک خوشبوه. همونطوری که مجمر اون آتیشدان کوچیک که توش عود یا بخور میسوزونن، میگه همونطوری که اون بوی خوش بلند میشه ازش، اون خال کوچیکت هم برای من جذابیت و دلربایی داره. یعنی چی؟ یعنی معشوق اونقدر خاص و دلنشینه که حتی یک نقطه کوچیک روی صورتش مثل یک عالم زیبایی و عطر حال خوب براش میمونه. در اوج ناز و نعمتی ای پادشاه حسن، یارب مباد تا به قیامت زوال تو. حافظ همچنان رو به معشوقش میگه تو الان در بالاترین جایگاه زیبایی و خوشگلی هستی، یعنی پادشاه تمام قشنگی‌هایی. میگه هیچ کس به گرد پاتم نمیرسه. میگه تو تنها زیبایی نداری، تو جذبه داری و شاهکار خلقتی. توی مصرع بعدیش دعا میکنه، میگه خدایا هیچ وقت حتی تا قیامت این زیبایی و این مقام ازش نگیر، همیشه همینطور تو اوج بمونه و بدرخشه. یعنی حافظ انقدر محو معشوقش هست که حتی حاضر نیست لحظه‌ای فکر کنه که این زیبایی ممکنه کم بشه و براش جاودانه است. برخاست بوی گل ز در آشتی درآی، ای نوبهار ما رخ فرخنده فال تو. میگه که ببین خوب داره میگه رفیق، قشنگ داره میگه. پیام بعضی موقع پیام میشینه دیگه، مثل اینکه تو بازی تخرنرد جفت شیش بیاری. الان من و تو هم که داریم این پیامو میشنویم جفت شیش آوردیم انگار. حافظ میگه از در و دیوار بوی گل و عطر بهاری بلند شده، وقتشه کینه و قهر رو بذاری کنار و با آشتی وارد بشی. بعد رو میکنه به معشوق و میگه تو مثل فصل بهاری، با اومدنت همه جا جون میگیره، ای بهار زندگی من. رخ خوشگل و خوشیمن تو همون فالیه که شادی میاره. یعنی چی؟ یعنی حضور معشوق مثل فصل بهاره، هر جا میاد اونجا پر از رنگ و عطر و تراوت میشه. فالش هم خوش شانسه. این همون جفت شیشیه که من و تو امروز آوردیم. نوید صلح و آشتیه. تا آسمان ز حلقه به گوشان ما شود، کو عشوه‌ای ز ابروی همچون هلال تو. حافظ میگه تو اونقدر جذاب و دلربایی که حتی بالاترین جاها هم از تو خبردار شدن. انگار حتی آسمون هم با چشما و گوشه کناراش داره به ناز تو نگاه میکنه و حسرت میخوره. همه جا پر میشه از انرژی و جذبه تو. بعد ادامه میده، میگه اون ابروی زیبا و خمیدت که شبیه هلال ماهه با یه کوچکترین نگاه یا ناز دلها رو میبره، همه رو
شیفته خودش میکنه. حتی یک حرکت کوچیک از تو، یه لبخند، یک نگاه مثل یک جادو عمل میکنه. همه جا رو پر از حس خوب و تحسین میکنه. این بیت داره به ما میگه معشوق اونقدر خاص و پرقدرته که هر چی ازش بیرون میاد، حتی جزئی ترین چیزا، میتونه کل فضا و دل آدم ها رو روشن کنه و پر از شور و شوق زندگی باشه اون شرایط. اما با هم بیا بریم سراغ پیام کلی این غزل، چیزی که من و تو میخوایم ازش درس بگیریم که شاید آویزه گوشمون بشه، شاید یه نقطه‌ای قلاب بشه توی ذهنمون برای یک روزی، یک جایی، یک بزنگاهی اون تصمیم درست رو بگیریم. این پیام 408 حافظ خیلی شیرینه و پر انرژیه. حافظ به من و تو داره یادآوری میکنه که زیبایی و انرژی مثبت نه فقط توی ظاهر بلکه تو دل و رفتار آدم ها هم وجود داره و وقتی با نیت پاک و دلی شاد حرکت میکنیم میتونیم همه فضای اطرافمون رو روشن کنیم. حافظ توی این پیام میگه تو میتونی با نیت خوب و نگاه مثبت حتی کوچکترین چیزهای اطرافت رو تبدیل به شادی و انرژی کنی. یعنی حتی یک لبخند، یک نگاه مهرآمیز، یک حرف قشنگ یا یک حرکت ساده میتونه اثر بزرگی داشته باشه. مثل اینکه یک گل کوچیک میتونه کل باغچه رو پر از عطر و رنگ کنه. پیام 408 حافظ یک حس بهاری داره. انگار حافظ میگه وقتشه که گذشته های تلخ یا دلگیری ها رو بذاری کنار و با دل باز وارد یک مرحله جدید بشی. یه جور حس نو شدنه، یک انرژی تازه، یک شروع دوباره. حتی اگه الان روزای سختی داری یا حس میکنی همه چی گره خورده، این پیام امروز میگه که یک تغییر مثبت در راهه و تو میتونی با دل باز و امید خودت رو باهاش همراه کنی. پیام از زیبایی و جذابیت دل و رفتار آدم ها هم حرف میزنه. میگه حتی کوچکترین جزئیات مثل یک نگاه یا یک حرکت خاص میتونه دلها رو جذب کنه و اثر بزرگی نقش بیافرینه. این یعنی که تو و هر کسی که این پیام رو میشنوه ظرفیت زیادی برای تأثیر گذاری مثبت داره. پیام ازت میخواد که دلت رو باز کن، با امید نیت خوب حرکت کن، زیبایی و انرژی مثبتت رو بذار دیده بشه. حتی کارهای کوچیکت میتونه دنیا رو قشنگتر کنه و مطمئن باش که تغییرات مثبت در راه، چیزی که الان بهش فکر میکنی یا دلت میخواد کم کم شکل واقعی پیدا میکنه. پس امروز یک نفس عمیق بکش، دل رو سبک کن و آماده باش برای انرژی های خوب و اتفاقات شیرین. حافظ داره بهت میگه تو ارزششو داری که زندگی پر از نور، شادی و دلخوشی برات فراهم بشه. حتی کوچکترین حرکتت هم میتونه جرقه‌ای برای خوشبختی های بزرگت باشه. این پیام رفیق جان پر از حس خوب و انرژی مثبت. هر چی بگم کم گفتم. زیبایی و جذابیت واقعی چیزی نیست که فقط تو ظاهر باشه، بلکه تو دل و نگاه و رفتار آدم هاست. وقتی یه آدم یا یه لحظه دلنشین که پیش بیاد، حتی کوچکترین جزئیاتش هم مثل یک نگاه، یک لبخند یا یه حرکت ساده میتونه دل آدم رو ببره و فضا رو پر از آرامش کنه. در واقع این پیام 408 میخواد به من و تو بگه زندگی پر از فرصت‌هاییه که میتونه دلنشین باشه. حتی چیزهای کوچیک میتونن حس بزرگ و قشنگی بسازن.
یه پیام محبت آمیز، یک تصمیم درست و بجا، یک نگاه مهربون، یه حرکت مثبت، همشون میتونن مثل نسیمی تازه دل تو، اطرافیان تو پر از انرژی مثبت کنه. پیام امروز برات یه چیز جالب داره که بگه. میگه گاهی جوابها وقتی میان که ما صبر میکنیم و چشم و دلمون رو باز نگه میداریم، نه وقتی که عجله میکنیم. این یه جور یاداوریه که حتی قدم‌های کوچیک میتونن مسیر رو عوض کنن. الان شاید فکر کنی اوضاع یه جوریه که تغییری توش نیست، ولی همین روزا یک تصمیم یا یک حرکت ساده میتونه یک موج بزرگی بسازه. مثلا یک حرف خوب، یک کار کوچیک، یک فکر مثبت، همشون جمع میشن و شانس و فرصت‌های تازه با خودش میاره. پس رفیق جان، با هم دیگه یک نفس عمیق میکشیم، یک لبخند کوچیک بزن، به خودت بگو من میتونم و با اعتماد به نفس ادامه بده. دنیا همیشه پر از شگفتیه، مخصوصا وقتی که آماده شون باشیم. پیام میگه حرکت کن، فرصت ها نزدیکتر از چیزی است که فکر میکنی. این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجای پیام با من همراه بودی. در این انتها دعایی که میخوام بکنم اینه که از خدا میخوام کمکت کنه اون کارهایی که توانایی انجامشو نداری خللی در انجام اون کارهایی که تواناییشو داری ایجاد نکنه. پوینده باشی و پایدار.